هوا سرد بود، خنک. مادر فریاد میکرد بچم. رفت در مغازه خلیب بیار. صبح جنگ بود، خوردگک بودیم. مغازه میرفتیم، نوبت میستدیم، کاغذ چه داشتیم. نوبتمون که میرسید 5 نفر بودیم در عائله. یک نان، یک خلیب، نیم خلیب رو میداد، همین قدر بود. میگرفتیم از سبب نوبت ایستادن تا خانه اومدن پاره گوشک های خلیب را میخوردیم. فکر نمیکردیم که این برای 5 نفر بود. کسی داشت خورد، کسی نداشت طاقت کرد و به این روزها رسیدیم. بسیار روزهای وزنی بود و بعدا نوارهایی که میبینی کشورهایی که جنگ است، باور کنید به حد اگر انسانی سالم طاقت کردن نمیتواند و من هیچ نمیخواهم که گریه یک تاجیک، گریه یک نحن بنعبي مي بنشربون. ايش اللي احنا عملنا له؟ نحن ما لنا ذنب. ايش اللي احنا عملنا له؟ نحن بنشربون والله العظيم ولا خلانا نقعد دقيقة بالبيت. ماتوا اخواتي يا اخواتي. أخوي روسی انسانی سالم هیچ طاقت کردن نمیتونه. من نمیخواهم که یگان دادرک تاجیکی ما فریاد زند و آب دیده کنه بگوید که کجا شد پدر من، کجا شد خواهر من و یا به این خاطر شکر کنید به خدا. هر یک تاجیکی که در هر یک گوشه و کنار است دوست میدارم و میگویم که شکر تنجه که خودی حاضر رسیدیم شکر کنید که از این بالا دیگر چیزی گفتن نمیتونم، چون انسانی با فهم نقطه بس است. ما چی روزها رو پسی سر نکردیم. یک روزهایی بود به خدا دیگر بسیاری شما جوان هستید یاد ندارد، بسیار ضربه های بزرگی خورده این تاجیکان، بسیار ضربه هایی که ما را از 4 طرف است میزدن، باز ما سر بالا میکردیم. خود رو احتیاط کنید و تاجیکستان را خداحافظ. ای وطن شیرین نوای علای مادر، ای وطن یادی کودکی منزلی پیوند، ای وطن جای اولی گریه و خنده، ای وطن